چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز می‌خوایم آلبوم میشینری اسنوپ داگ و دکتر دری رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این ویدیو. لیتس گو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم. این دفعه فری استایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن. آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. میشینری هم به معنی یه پوزیشن تو سکسه و هم به معنی مأموریت. وقتی عکس کاور این آلبومو که نگاه می‌کنیم کاملا مشخصه که معنی اول و منظورش بوده. چون عکس یه کاندوم گذاشته که خودم فکر میکنم اسنوپ داگ و دکتر دری با یه شرکت کاندوم سازی هم همکاری کردن. جدا از کاور آلبوم، اسنوپ داگ و دکتر دری اومدن اینجا یه مأموریتی رو دارن و میخوام به مخاطب یه چیزی رو برسونن که اونو تو بررسی ترک‌ها بیشتر بهش میپردازیم. این آلبوم هم سبک کلاسیک و اولد اسکوله و تو این سبکا بیشتر مهمه که رپر چی داره میگه تا اینکه وایب خاصی داشته باشه و بخوای باهاش هت بزنی. قبل از پخش این آلبوم یه فیلم کوتاه هم اسنوپ داگ تو پیج شخصیش تو یوتیوب پخش کرد که همون مفهوم مأموریت رپرهای اولد اسکول رو میرسونه. این آلبوم 16 تا ترک داره و بریم ترک اول رو با هم دیگه گوش کنیم. ترک اول فور پلی با همکاری بی جی د شیکاگو کید. فور پلی تو رابطه جنسی به معنی پیشنوازیه که اسنوپ داگ درسته داخل این ترک راجع به سکس صحبت میکنه ولی ایهام داره و مقدمه و موضوع این آلبوم رو به ما میرسونه. این ترک ملودیکه که با صدای بی جی د شیکاگو کید کارو خفن در آوردن. تو این ترک اسنوپ داگ میگه کل دنیا رو میچرخونه و آخرش هم دکتر دری میاد از جملات معروف خودش استفاده میکنه و میگه قراره تو این آلبوم شاهد قدرت دانش خیابونی باشید. ترک دوم شانگریلا. شانگریلا یه منطقه خیالیه توی منطقه کوهستانی تبت که منظور اسنوپ داگ از این ترک اینه که نوک قله بازی رپ قرار داره و انقدر نشه و بالاست که انقدر رو ابراست. تو این ترک اسنوپ داگ به مخاطبا یادآوری میکنه که تو رپ چه جایگاهی داره و در مورد تاثیر آلبوم کرانیک و داگ استایل توی رپ صحبت میکنه و میگه که هنوزم چطور بعد از 30 سال رپشون قویه و تاثیرگذاره. میگه قلمم قوی و اسطورم. کلا این ترک نشون میده که این آلبوم در مورد چیه و یه پیامو به نسل جدید میرسونه و میگه باید از ما یاد بگیرید چون این بازی ما درست کردیم. ترک سوم اوت آف بلو با همکاری ایلاس. بلو نماد گنگ کریپسه و این ترک به معنیه که ما گنگستر به دنیا اومدیم. هم اسنوپ داگ و هم دکتر دری توی کالیفرنیا به دنیا اومدن و تاثیرشون روی هیپ هاپ وست کوست زیاد بوده. تو این ترک از یه سمپل استفاده میکنه که مدام تکرار میشه. این ترک بیت باحالی داره و فانکی و کلاسیکه و کاروسش هم مثل موزیک‌های دهه 90 و 2000 میلادیه. این ترک کلاب بنگر و مناسب پارتی و دنس. این ترک 2 تا ورس داره و هر 2 تا ورس رو اسنوپ و دکتر دری با هم دیگه میخونن. یعنی یکی دو مصرع اسنوپ داگ میخونه بعدش هم دکتر دری میخونه. یه نکته جالب داره این ترک، اونم اینه که وقتی اسنوپ داگ میخونه بیت یه جوره بعدش هم دکتر دری میاد میخونه سریع عوض میشه. که همچین چیزی یه نوآوری باحالیه. این ترک رو از رو استایل رپر اولد اسکول ران دی ام سی الهام گرفتن. کلا اسنوپ داگ و دکتر دری با این ترک نشون دادن که هنوزم بعد 30 سال میتونن تو سبک خودشون ترک بدن و بترکونن. اولد اسکول همیشه زنده است. ترک چهارم هارد ناکس. هارد ناکس هم به معنی ضربات محکمه و هم اسم تیم فوتبال آمریکاییه. این ترک هم 2 پارته و تو پارت اولش اسنوپ داگ میگه هنوزم هر ترکی میده میترکونه و با اسم خونگی تونسته رپو ببره جلو. با اسم ترک‌های معروف خودش مثل دیپ کاور، مردواز کیس و جین اند جوس قافیه بازی‌های خفنی میکنه. این ترک الهام گرفته شده از سریال بویز این هوده که سبک زندگی تو وست کوست آمریکا رو نشون میده و نشون میده اسنوپ داگ و دکتر دری چجوری از صفر و کف محله‌های آمریکا شروع کردن و موفق شدن. تو این ترک این مفهومو میرسونه که وقتی یه نفر از صفر میاد موفق میشه چیزی واسه دست دادن نداره و موفقیت میتونه بهترین موادش باشه. تو پارت دوم هم از کارهایی که کرده و اتفاقاتی که ازشون جون سالم به در برده میگه و کلا از تجربیاتش میگه و میگه از خونه مادربزرگش شروع کرده و به موفقیت رسیده. آخرش هم با یه کاروس ملودیک و انگیزشی به پایان میرسونه و میگه یه تصمیم اشتباه دوباره میتونه تو رو به صفر برسونه. واقعا هم درست میگه، حقه. ترک پنجم جنرس با همکاری جنی آیکو. جنرس به معنی شیک و جذابه که به معنی لذت بخش هم هست. تو این ترک اسنوپ راجع به جذاب بودن خودش و ویژگی‌هایی که داره صحبت میکنه و طرف صحبتش بیشتر با دختراست. کاروس هم با صدای آرامش بخش جنی آیکو خفن شده. اسنوپ تو این ترک مثل جوون دهه 90 آمریکایی صحبت میکنه و با این پالای خودش دخترها رو جذب میکنه. همون استایل قدیم خودش رو داره و همون حرفا و کلمه بازی‌ها رو انجام میده. و میگه من محصول 1993 ام. اگه کارهای اسنوپ داگ رو دنبال کرده باشی تو اون سال بهترین ترکاشو داد. مثل Nothing But a G-Thing.
ترک ششم Last Dance with Mary Jane با همکاری تام پتی و جلی رول. این ترک به معنی آخرین رقص با مری جینه که مری جین هم به معنی ماریجواناست و هم به معنی دختره. که ماریجوانایی که میکشن چون ماده است به خاطر همین اسمشو گذاشتن مری جین. از اسم ترک میتونه مفهوم ترک اعتیاد و ترک گل هم داشته باشه که من تو حرفای اسنوپ داگ همچین چیزی رو ندیدم. اسنوپ داگ اصلا رگاش و تنفسش وصل به گل. یه بارم چند وقت پیش یه ویدیو داده بوده و میگفتش که من میخوام گل رو ترک کنم و بعدش هم مشخص شد که تیزر تبلیغاتی بیش نبوده. این ترک باحالیه و اسنوپ داگ از تجربه آشنایی و اعتیادش به مواد مخدر میگه تو 5 سالگی اولین بار گل کشیدم. خودم پشمام ریخت وقتی شنیدم. تو 5 سالگی ما کجا بودیم اونا کجا بودن. قبلا توی آمریکا مثل الان ایران گل جرم بود و مخفیانه میکشیدن و میفروختن که پلیس دستگیرشون نکنه. میگه با دوست دخترم کلاسو میپیچوندیم، با دوستان مواد میفروختیم و مواد میکشیدیم، ولی الان قانونی شده. اسنوپ میگه مثل سوپرمن و بدون گل نمیتونست به این جایگاهش برسه. توی ورس 2 هم جلی رول میگه گل خیلی جا کمکم کرد و خیلی جا هم بهم ضربه زد و میخوام بذارمش کنار، ولی اسنوپ داگ هیچ وقت نمیخواد بذارتش کنار. اسنوپ داگ معتقده که ترک فقط مال موتوره. ترک هفتم Thank You. Thank You به معنی ازت ممنونم. تو این ترک اسنوپ داگ و دکتر جی از خودشون تشکر میکنن که این همه ترک خفن دادن و به جوونا و گنگسترها راه درست رو نشون دادن که منظورشون راه درست زندگی کردنه. میگه با وجود اینکه همه چی رو به جوونا یاد دادیم، الان از زمان ما مواد فروختن و مواد کشیدن و قتل خیلی بیشتر شده. میگه برخلاف محدودیت‌های ذهن مردم و جامعه و قانون عمل کردیم و موفق و پولدار شدیم. مرسی که به ما اعتماد کردید. بیتش هم فضای فانک و اولد باحالی داره و دنس توره و از لفظ‌های ترک‌های قدیم خودش دوباره استفاده میکنه. ترک هشتم پرشر با همکاری KAN. پرشر به معنی فشار آوردن و تلاش شبانه روزی برای موفقیته. این ترک هم بیتش تقریبا مثل ترک‌های قبلیه. تو این ترک اسنوپ داگ از موفقیت خودش صحبت میکنه و از وضعیت الانش تو محله‌شون میگه. در مورد قدرت و زندگی خیابونی و گنگستر بودن خودش میگه. در مورد زندگی لوکس خودش و دکتر دری صحبت میکنه و تاثیرشون توی رپ. صدای KAN هم کارو باحال کرده. ترک نهم Another Part of Me با همکاری استینگ. این ترک به معنی یه بخش دیگه از منه که از ترک مسیج این بادل از گروه د پلیس سمپل شده. از متن اون ترک هم تو این ترک استفاده کردن. این موزیک تو سبک کانتری ترکیب شده با رپ. تو این ترک اسنوپ سعی میکنه اون روی مهربون خودش رو به دور از خشونت نشون بده و پیام صلح‌آمیز داشته باشه و به کسایی که سخت تو زندگیشون دارن تلاش میکنن و ناامید شدن امیدواری و انگیزه میده و میگه در مقابل منفی‌ها چشماتون رو ببندین و تا لحظه رسیدن به هدف ناامید نشین و ادامه بدین. ترک دهم اسکای اسکریپرز با همکاری متد من و اسمیتی. اسکای اسکریپرز به معنی آسمان خراش هاست. تو این ترک اسنوپ از گوت بودن خودش رو دکتر دری میگه من گنگسترم و حواست باشه که شوخی الکی باهام نکنی و لوسبازی در نیاری تو خیابون که اصلا هم همیشه همراهمه و دخلتو میارم. میگه با بلاد و کریپس زد و بند میکنم و پول در میارم. میگه بازی دست ماست، خودتو با ما یکی نکن و اولین و بهترین بازی ماییم. کلا ترک گنگستری و حرفای گنگستری میزنه. بعدش هم به جوونا درس یاد میدن و میگن هر چقدر هم شرایط سخت بود بازم موفق شید چون ارزششو داره. از رپ به همه چیتون میرسید. متد منم با قافیه بازی همیشگی خودش کارو ناب کرده. قافیه‌های سنگین میندازه و میگه سوپر استار و گنگستر واقعی. میگه من مثل مایکل جکسون رپم. کاروسش هم یه کاروس باحالیه. ترک 11 فایر با همکاری کوکا سارای. این ترک سبک جامائیکایی آفریقاییه که خیلی باحاله که اسنوپ نوادگانش اونجایی بودن. نگاه کنید بعضی وقتا کلاه جامائیکایی هم میذاره سرش. فایر هم به معنی آتیشه و هم به معنی آتیش گرفتن. آتیش زدن هم بعضی وقتا معنی میده. تو این ترک اسنوپ میاد میگه چند نفر از شما کاری رو که میکنید دوستش دارید. میگه سعی کنید کاری رو که عاشقشید انجام بدید و مثل من با خطراتش کنار بیاید. مثل این مرد بجنگید حتی اگه کل جامعه با اون شغلتون مخالف باشن. دوباره در مورد زندگی گنگستری خودش میخونه. تو این ترک به آدمای ترسویی که چالش‌های مسیر موفقیتشون رو تحمل نمی‌کنن تلنگر میزنه و میگه شما رو باید تو آتیش سوزون که اینجا با کلمات این کارو میکنه. و یه جورایی سعی میکنن بهشون تلنگر بزنن و بیدارشون کنن از خواب. ترک 12 گانز ان اسموک با همکاری 50 سنت و امینم. این ترک اولین همکاری سه نفره این سه تا رپره. گانز ان اسموک به دودی که بعد از شلیک کردن تفنگ ازش بلند میشه میگن که مثل روشن کردن سیگار دود بلند میشه. اسموک به معنی در افتادن با کسی هم هست که تو این ترک جون سالم به در بردن از یه حمله بیرحمان است.
این ترک از ترک ددرانگ از بیگی سمپل شده. تو ورس اول هم 50 سنت میاد میگیره رو کندریک. بهش میگه تویی که قدم‌های بزرگ برمیداری و گندگوزی میکنی، منم تفنگ دارم و گنگسترم. میگه من نمیخوام باهات بازی کنم و باهات در بیافتم، ولی وقتی خودت میخوای باید دخلتو بیارم. عمو 50 دیگه گنگستر قدیمیه، یه وقتی وارد بازی شد باید ازش بترسی، باید فرار کنی. کندریک حواست باشه. عمو 50 اومده به کندریک میگه بلند پروازی کنی بالات میچینم. شماره‌مو یادداشت کن 0912. ولی عمو 50 وحید مرادیه، کس کم نیست. بهش میگه بخوای گندلات بازی در بیاری یه جوری جلوی رفیقات میکشمت که رفیقات هم از من بترسن. خیلی تهدیدهای بدیه، حتی میتونن به خاطر این تهدیدا زندانیشون کنن. که با یانگ تاگ این کارو کردن، ولی با بقیه رپرها نمیدونم چرا این کارو نمیکنن. عمو 50 در ادامه میگه من اسلحه دارم ولی تو چی؟ بچه ترسو نخوا با من در بیافتی که من تفنگ واقعی دارم. فقط فرار کن که میکشمت و شوخی ندارم. اسنوپ هم توی ورسش مثل 50 سنت از گنگستر بودن خودش میگه و میگه هیچ کس نمیتونه باهاش در بیفته چون گنگستر قدیمیه. ورس سوم هم ورس امینمه که خیلی با این دوتا فرق میکنه و امینم کلا گنگستر نبوده، کسی بوده که با کلماتش حریف و نابود میکرده. به نظرم این خیلی بدتره، چون با کلمات وقتی طرفو میکشی چندین بار طرفو میتونی بکشی، ولی وقتی با اسلحه میکشی یه بار میمیره، عذاب نمیکشه. امینم هم میاد تو ورسش میگه من از بچگی بچه شری بودم و هر کی باهم در میافتاد شکست میدادم، که بیشتر فکر کنم مشکلات رپی منظورشه، ولی تو زندگیش هم امینم خیلی تلاش کرده، چالش‌های سختی داشته، پدر و مادرش رهاش کردن، تنهاش گذاشتن، زنش رفته. امینم کلا در مورد سختی‌های مسیر شهرتش صحبت میکنه. میگه تو این مسیر رسانه و مردم خیلی سعی کردن منو کنترل کنن، هی میگن چی بگی چی نگی. میگه این بهای موفقیته. میگه من تو این سالا چندین بار سعی کردم این کارو بکنم، روم تاثیر گذاشتن، ولی از الان به بعد دیگه حرف مردمو گوش نمیکنم، کار خودمو میکنم. تو ادامه میاد میگه من تو گذشته محبوب‌تر بودم چون حرف مردم و سلیقه مردمو گوش میدادم، ولی الان آرومتر شدم، اما اگه رو مخم بری حتی ممکنه بهت شلیک کنم. امینم میگه من مهار نشدنیم. این ورس امینم یه جورایی تو ادامه آلبوم قبلیش ددف آف اسلیم شیدی بود. این آلبوم امینم قبلا تحلیل و بررسی کردم، لینکش رو این بالا میذارم حتما ببینید. ترک 13 هم استیکی سیچویشن با همکاری کوکاساری و KAN. این ترک به معنی وضعیت بحرانی و حساسه که اوضاع بدم میگن. این ترک 2 پارته و کلاب بنگره و کلا ترک شادیه مخصوص رقص و کلا راجع به جنده‌خونه و کلابه که اسنوپ داگ با یه دختره صحبت میکنه. کاروسش هم با حال کلاسیکه و اسنوپ تو این ترک خودشو به مالک کمپانی پلی بوی تشبیه میکنه و میگه دخترباز قهارم. ترک 14 هم Now or Never با همکاری BJ The Chicago Kid. Now or Never یعنی یا حالا یا هیچ وقت. اسنوپ دوباره تو این ترک از موفقیتاش و کارهایی که کرده میخونه. کلا تو این ترک در مورد مسیر رسیدنش به موفقیت صحبت میکنه. از تاثیر رپر اولد اسکول DOC میگه که به اسنوپ داگ کمک کرد که وارد رپ بشه. این ترک کاروس ملودیک خفنی داره که توش درس موفقیت میده و میگه هر چقدر موفق بشی بازم مخالفات ناراضیان، پس همیشه موفق‌تر شو. توی ورس 2 هم دکتر دری میاد از سختی‌های مسیر موفقیتش صحبت میکنه. میاد میگه تو مسیرش قوی بوده و به حرف بقیه اهمیت نداده تا به اینجا برسه و هنوزم با همین فرمون داره ادامه میده و میگه گور بابای حرف مردم و بدخواهم. این ترک هم ترک باحالی بود و ترک خوبی بود. ترک 15 هم گنگستا پوز با همکاری دیم جوینز، استیلون و فتمانی. گنگستا پوز به معنی ژست گنگستریه. منظورشون اون وقتیه که عکاس میخواد ازت عکس بگیره ژست میگیری، که ژست یه آدم معروفو میرسونه دیگه. این ترک 2 تا پارته که هر دو پارتش درام لاین شکیه ولی ملودیاش عوض میشه. تو این ترک هم مثل ترک‌های قدیم خودش سبک زندگی گنگستری رو به نمایش میذاره و کارهایی که اونا میکنن رو میگه. بازم اسم ترک‌های قبلیشو میاره و باهاشون قافیه بازی میکنه. کاروس کارم با صدای بهشتی استیلون خفن شده. پارت 2 هم مثل پارت 1 و توی ورس 2 از شهرت و دشمناش و دوستاش داخل زندان میخونه. ترک 16 هم The Negotiator. Negotiator به معنی مذاکره کننده است. اسنوپ دوباره میاد تو این ترک میگه که اگه کاری رو که انجام میدی دوست نداری، مردم حق دارن تحقیرت کنن و بهت برینن. و میگه حقته که سختی بکشی، مثل من عرضه داشته باشه و به جنگ و موفق شو. از شهرتش تو موزیک و گنگستر خیابونی بودنش میخونه و در آخر هم جایگاهی که با دکتر جی و تیمش بهش رسیدن و جشن میگیره. به نظرم کلا آلبوم با محتوا خوبی بود، ولی بیتاش و موضوعاش تکراری بود. خب اینم از آلبوم میشینری. امیدوارم که لذت برده باشید. نظراتتون حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی بدرود.